المذاکرات الغیر المستقیم. How are you? باش بگو مستقیم گپ نزنه، غیر مستقیم پای گپ بزنه. نعم دورت بگردم. المذاکره غیر مستقیم. به من گفت، من به این گفت مستقیم. لا غیر المستقیم. بهش بگو که قاصد دم راه بخه. نعم مستر گفت القاصد تو راه. بهش بگو که اگه میخوای ما تحریما رو برداریم باید کل هسته‌ایتون رو نابود کنیم. نعم گفته. خب فهمیدم، باشه هسته اون هم نابود میکنی. نعم گفته. چپتو کلوز بکن. خودم گرفتم چی گفت. بهش بگو مرحله دوم تمام موشکیات رو باید نابود بکنیم. نعم گفت. فهمیدم، ما چه تحریه از خودمون دفاع کنیم، ایشه مقصد بازیه. نعم کلوز. خودم گرفتم. بگو با خفیف، فقط خفیف از خودتون دفاع کنید. تازه باید لیست تمام دانشمنداتون هم ما بدید. نعم المستر میگه تفنگ بادی خفیف از خودتان دفاع کرد. بعد لیست دانشمندان هسته‌ای داد به مستر ترامپ، داد به ایشون. اوکی حبه تا فکر بکنم. وقت نیست. چه حس بکنم؟ بگو باشه جهنم زرم. باشه میخوای پک تفنگ خفیف علی خود دفاع کنی؟ می کلوم تو سرته. المحکم المقاوم. ای جمال قادر، نعم تو داری چی بهش میگی؟ لا یک دقیقه اصحاب داشته باش. مذاکره درست بلفت. نعم اوکیش کن. میگم می تو لیبیه ندیدی تمام هسته‌ایش تحویل داد، چند ماه بعدش تو جنگاوی تمام مثل قاش هندونه تیکش کردن. اوکراین هم ندیدیه جنم هسته‌ایش تحویل داد، نصف کشورش گرفت، المعادنرش هم ورتی نینده شد. آلو قاش برشن. شما نصف بدبختیاتونا فقط به خاطر ای بی عقلیل خودتونه. شما جلو ای بخور پتروشیماهاتونو بگیر، وضعتون از من و اینم بهتر میشه. نیازی منت اینا هم نمیخواد بکشی. اصلا به تو چه؟ مال خونه اختیارش داری، میخوایم بریمش تا بره، به تو مربوط هم نی. تقصیر منه که دلم سی شمانل میسوزه. وقت همه گرفت ما اومدم پیه آلو اوپزی مثل تو کل میکنم. همین حقتونه که هر 8 سال بیاین اینجا و امضا کنین و این شرش بده. بیاین 8 سال بگذره امضا کنه یه شر بده، امضا کنی شر بده، امضا کنی شر بده تا آخرش خودم شر. یه مذاکره نمیخواد، هر بله میخواد سرش بیا. اللقاء. Yeah.